السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به برنامه وزارت امور داخله در 7 روز گذشته خوش آمدید. الحاج خلیفه سراج الدین حقانی و هیئت همراهش با بزرگان و مسئولین محلی ولسوالی سید کرم ولایت پکتیا در یک نشست مردمی اشتراک کردند. عالی قدر امیر المؤمنین شیخ القرآن و الحدیث حضرت مولانا هبت الله اخندزاده حفظه الله در مراسم فراغت 480 تن از نیروهای پلیس در ولایت قندهار اشتراک نموده و از آنها خواست که با مردم رویه نیک داشته باشند و از بیت المال به وجه احسان پاسبانی کنند. منصوبین ریاست عمومی نظارت و ارزیابی معینیت پالیسی و استراتژی وزارت امور داخله جهت تطبیق پلان‌های استراتژیک طرزالعمل‌ها و پالیس‌های 33 ولایت ولسوالی‌ها و حوزات امنیتی نظارت نموده و تلاش کردند تا به مشکلاتشان رسیدگی کامل شود. منصوبین پلیس مبارزه با تروریسم قماندانی امنیه ولایت کاپیسا مقدار سلاح و مهمات را که شامل 76 میل کلاشینکوف، 33 قبضه تفنگچه، 5 میل سلاح ثقیله، 18 حلقه ماین زیر پرسنل، بیشتر از 8000 فیر مرمی مختلف نوع می باشد از مرکز و ولسوالی‌های این ولایت کشف و ضبط نموده و در پیوند به آن 30 تن را نیز بازداشت کرده اند. منصوبین ورکشاپ تکنیکی و اساسی پلیچرخی مربوط معاینت امور تأمیناتی وزارت امور داخله 10 اراده وسایط نظامی شامل هاموی، رینجر و آمبولانس را ترمیم نموده و جهت استفاده تسلیم نیروهای پلیس نمودند. الحاج خلیفه سراج الدین حقانی سرپرست وزارت امور داخله با تاکایوشی کرومای سفیر ژاپن دیدار نموده و روی موضوعات مختلف صحبت کردند و از کمک‌های آن کشور به مردم افغانستان ابراز قدردانی نمود. این بود دستاوردهای این هفته وزارت امور داخله. تا برنامه بعدی شما را به خداوند یکتا می‌سپارم.